سلام، خیلی خوش اومدیم به یکی از ویدیوهای جدید چنل یوتیوب رضا یو آیز. امروز قرار ادامه پلیلیست آموزش جامع فریپیک رو با هم بریم. تو این قسمت احتمالا کلی قرار صحبت کنیم و من میخوام در مورد اون بخشی صحبت کنم، یه طراح گرافیک یا یک طراحی که چه چاپی چه دیجیتال، چه فردی که میخواد موکاپ درست کنه یا چه فردی که دنبال چند تا تصویرسازی خوب میگرده که بخواد به صورت لایه باز استفاده کنه و اونها رو چطوری از داخل فریپیک پیدا کنه. قراره تمام اینا رو هم صحبت کنیم. احتمالاً طول این ویدیو رو طولانی‌تر از ویدیوهای دیگه میشه، ولی سعی میکنم که محتوای خوبی رو بهتون ارائه بدم تا از فتوشاپ تا از فریپیک به نحو احسن برای پروژه خودتون و کارهای خودتون استفاده کنید. با هم بریم. چند تا بخش مهم من اونجاها رو باز میکنم. ببینید یه دونه داخل ایمیج توی وکتورز ها، اکسپلور آل وکتورز، یه دونه هم توی ایلیستریشن، اینم بازشون میکنیم. این دوتا رو باز کردم. یه قسمت دیگه هم که خیلی مهمه الان، یه دونه PSD اکسپلور آر PSD رو هم میزنیم. خب یه دونه هم موکاپه، اینم اکسپلور آر موکاپ هم میزنیم. اگه ببین من قراره برم داخل خود صفحات، ولی یه نمونه بخوایم براتون باز کنم. به عنوان مثل شما اینجا رو نگاه کنید، گفته موکاپ ها. خب صفحه الان موکاپ ها، اینو باز کنیم میشه اپریل دیوایس پرینت، یه سری فور اگزامپل اینجا گذاشته، یه سری جا گذاشته که اینطور بگی به عنوان مثال اینا هستن و خیلی کاتگوری معروفی. داخل خود صفحه‌ش هم بیاین این پایین میبینید همون اسامی دقیقاً نوشته شده، یعنی اون دسته‌بندی اینجا اومده. ما چون قرار کامل بررسی کنیم از این داخل دیگه وارد نشدیم، این داخل خود صفحه مثلا همین موکاپا از اونجا بهش میپردازیم. من صفحه اصلی رو میبندم، اشکالی نداریم. اول اینجا داخل ایمیج قسمت وکتورز هاست، درست اومدم؟ وکتورز ها دقیقا. و این دسته‌بندی ها رو داره. میایم پایین‌تر مثلا گفته آقا تکسچر میخوای، بک‌گراند. و تکسچر چیه؟ تکسچر هر چیزی که بک‌گراند، این تکسچر میجور بک‌گراند حساب میشه، اینی که حداقل داریم میبینیم. ولی بخوایم خلاصه مثلا یه نمونه منطقی‌تر بهتون میگم. ببین خود این بافت کاغذ یه بافتی داره دیگه. خب این میشه تکسچری، مثلا بافت سنگ الان من محسن باشه. بعد این یکی مثلا گفته بک‌گراند واسه پشت صفحه است، مثلا تکسچر رو انتخاب میکنیم. یه ذره اینجا رو سری میرم، رفتیم وارد داخل صفحه شدیم. پیپر تکسچر داریم نگاه میکنیم. بعد چند تا استایل داره، چه جالب. متریال، اینجا این دو تا دسته‌بندی داره داخل تکسچرهاش. متریال یعنی چیز همون جنس این کاغذ و بر اساس جنس داره جلو میره. بعد مثلا اینجا نگاه کن پیپر داره، وود داره، مثلا سنگ داره، چه جالب، لیف داره، برگ داره. بعد مثلا استایل رو که میزنیم انواع استایل رو ما اینجا داریم میبینیم. شما نگاه کنید مثلا اینجا اومده چی گفته مثلا بلک تکسچر، یعنی سبکش آقا میخوام مشکی باشه. بلو تکسچر نمیشه رنگی، حالا نمیشه استایلیه تو رنگ نگاه مثل که رفته. مثلا نگاه کنید اینجا نمیشه گلیتر، مثلا نمیشه پینت. یه تکسچر جالبیه. من این کلیک میکنم. بیایم حالا سراغ فیلتراش. این چه فیلترهایی داره؟ اولا اینکه خود اسم وکتور جزو دسته‌بندی خاصی حساب نمیشه، به نوع لایه بازی که اون فایل وجود دارن بهشون میگن. این وکتورها به فایل های لایه باز برداری داخل فریپیک میگن وکتور. یعنی چی؟ یعنی یه چیزی مثل ایلیستریتور یا مثلا کورل فرمتاشون وکتورن، اونها وکتور حساب میشن. فرمت هایی که سیو میکنن برداری هن، پیکسل نیستن. این یه مبحثیه که من بعدا میتونم بیشتر بهتون توضیح بدم، ولی تو این ویدیو نمیگنجه، بیشتر بازش نمیکنم. نوع لایسنس فری و پریمیوم داره. ما رو فری میزنیم طبق معمول که اون رایگاناشو نگاه کنیم. اینا که آی داره، من دوباره میگم، یعنی اونایی که فایل هوش مصنوعی فری میاد بردارم. اینا که تاج دارن یعنی این فایلایی ان که برای نسخه های پریمیومن و پولی ان که ما نمیتونیم دانلودشون کنیم، فقط پریمیوم میتونیم دانلود کنیم. AR generated یعنی اونایی که نگاه کنیم اکسکلود اولی و اکسکلود اونایی که با AI درست نشدن
خب هوش مصنوعی درست نشدن، یعنی توسط فرد درست شده. آنلی ای آی یعنی اونایی که فقط با هوش مصنوعی درست شدن. اورینشن چند تا حالت داره. هوریزونتال ببینید من میگم دیگه بهتون. هوریزونتال میشه افقی، ورتیکال میشه عمودی، پاناسونیک هم میشه اونایی که عریضن و ارزهای زیادی دارن. بذار من اینو باز کنم. مثلا پاناسونیک کلیک میکنید تصاویر کشیده میشن. مثلا اسکوئر که این سمت چپیش من میزنم عکس مربعی رو میاره. این اورینشنی که ما داریم انتخاب میکنیم مبناش کل این داخل تصویر نیست، مبناش سایز خود همین تصویری که ما اینجا داریم میبینیم. مثلا نگاه کن ورتیکال من عمودی رو انتخاب میکنم، مبناش این چیزی که خود تصویر گنجونده شده، چیز داخلی شو نمیتونه تشخیص بده. کالرز ها ببین خیلی جالبه. کالرز ها مثلا میگه آقا من آدم توی مثلا پینت اسپلیدر اگه درست بخونم رنگ قرمز میخوام باشه، قرمز رو نشون داد. حالا قرمز نارنجی ها رو میاره، قرمزاش رو میاره، چه جالب پرتقالیه این. خب بعد من حالا ضبطه رو میزنم که هیچ کدوم حالا فیلتر نشه. with people no people این حالا اینجا واقعا کاری نمیشه، پیپل اصلا نداریم، یعنی فردی داخل این تصاویر نیست. نامبر پیپل هم نداریم، مثلا فردی داخل این تصاویر نیست. دوتا رو رد میکنیم در این فکر. ولی اینا به مثلا نمیشه with people یعنی عکس یه آدم داخل تصویر باشه بزنم و اینا رو میاره. نو پیپل که بزنی همین حالت لکه ها رو. نامبر آف پیپل مثلا دوتا بزنی خودش پیپل رو فعال میکنه، میگه 2 نفر تو عکس باشن. جالب، خیلی خوب فهمید. این افراد رو درست پیدا کرد. من نامبر رو برمیدارم، پیپل هم ایجزم. این ایج رو که میزنی افرادی که داخل تصویران چند سالش، مثلا چایلد رو بزنی نگاه کن بچه ها رو میاره، آدالت رو بزنی من بزرگسالا رو. ما دوباره این فیلترها رو برمیداریم. صفحه‌ای مثل اینجا خیلی کاربرد نداره ولی توی صفحات دیگه خیلی به کارتون میاد. جندر یعنی جنسیت، میل یعنی مرد، فیمیل یعنی زن. من اینا رو دارم بهتون میگم شاید یه سری ندونن ها. من نمیخوام به سواد کسی بگم تو نمیفهم یعنی داستانا. من دارم بهتون یاد میدم و فارسیشو دارم میگم تا به مشکل نخورید. یکی اتنیسی که نمیدونم چیه حقیقتا، این فقط مناشو میدونم که میشه خبر میانه تا یکی سرچ دادم. مثلا یا کجایی باشه، یعنی مثلا بلکه بزنی فقط سیاه‌پوستا رو میگیره، وایت بزنی مثلا سفیدپوستا رو میاره. میشه ایست ایشیان یعنی مثلا اون طرفای آسیا رو میاره. خب اینا یه مقداری به ملیت برمیگرده و رنگ پوست. فایل تایپ این خیلی مهمه. فایل تایپ اینجا خیلی مهمه. شما اگه با ایلاستریتور کار میکنید بعد با فرمت AI یا EPS رو انتخاب کنید. اگه دنبال یه فایل لایه‌بازی میگردید که نرم افزاری مثل فیگما هم بتونه پشتیبانی کنه، شما باید SVG بزنید. PNG و JPG دوتاشون تصویرن و وکتور نیستن، حداقل لایه‌باز نیستن اگه وکتور باشن. وقتی PNG رو میزنی، PNG یعنی اینکه این چیزایی که سفید دور این قسمت هاست اینا عکس نیست دیگه، خالیه، فضای خالیه. بخوام مثال بزنم، مثال نمیزنم بچه‌ها طول میکشه حقیقتا. ادیتبل آنلاین اینو فعال کنی یعنی میتونه آنلاین ادیتشون کنی اون فایلی که میخوای دانلود کنی. اینم غیر فعال میذاریم چون خیلی بر نمیگرده، معمولا تو قسمت پولی فتوشاپ پولی فریپیک خیلی استفاده میشه و مال این بخش نیست. حالا یه نمونه بخوایم دانلود کنیم. این من اینو باز کردم میخوام دانلود کنم. حتی تو کالکشن کار نداریم، لایک هم کار نداریم. این دو تا کلا ما رو پروفایل افراده. چون نسخه فری داریم استفاده میکنیم معمولا به اینش زیاد نمیپردازیم چون ممکن با چند تا جیمیل وارد بشیم، چون سقف دانلود روزانه 10 تاست و یه سری شاید بیشتر لازم داشته باشیم. کپی ایمیج و یوز این موکاپ و ریپورت کانتنت اینا خیلی پیشرفته، نمیخوایم ایشون برخورد کنیم. اینو دانلود سمت راستش کلیک میکنیم، APS داره، JPG داره، دانلود زیپ داره. دانلود زیپ میگه جفت این فرمت‌های بالا رو با هم بده. این بالا یه میگه فرمت خالی بهمون، مثلا APS کلیک کنم، کلیک کنم دانلود کنم. ببینید فقط فرمت APS رو داره دانلود میکنه. این پایینی روی JPG کلیک کنم فقط داره تصویرش رو دانلود میکنه. اگه این آخری دانلود زیپ رو بزنم توی فایل فشرده جفت اونا رو قرار میده. نمیدونم چون تصویر نمیاد، فایل رو درست باز نکردم. خب ببینید اینا فایل پیش میشه
کنار. جفت اون فایل رو الان ما اینجا داریم. نگاه کنید EPS و JPG رو ما داریم. این نحوه دانلودش AIش هم فرق نمیکنه. AIش که میزنی EPS داره JPG داره. خیلی باوری سخته بچه‌ها که AI EPS داده. خیلی باوری سخته. خیلی دارن میرن جلو، مثل اینکه ما عقبیم. داستانی هست خیلی خطریه. خب این برای دانلود وکتورها. حالا من بک میزنم، منظور از این بک نیست، مثلا اینجا بیایم تو وکتورها. دوباره از کجا رفتیم؟ وکتورها، اکسپلورر وکتور رو زدیم، از اینجا دسته‌بندی انتخاب کردیم، مثلا دراوینگ، تصویر سازی مثلا نقاشی. خب مثلا یه دسته‌بندی انتخاب کنیم دایرکت دراوینگ، ایونت هم داره، فلان هم داره. خب اینم بخوایم اینجا دانلود کنیم، فرمتاش همینجوری. خب معمولا EPS هم. EPS چرا معمولا EPS؟ چون فقط همه که با ایلاستراتور استفاده نمی‌کنن با فرمت AI بزنن. ایلاستراتور فرمتش AI بزرگ. اون هوش مصنوعی نیست، فرمت خودش هم AI. اینجا چه اتفاقی میفته؟ اینجا داره بهتون میگه فایلی که شما دارین استفاده می‌کنید EPS مثلا تو نرم افزار دیگه بردری میشه استفاده، ولی AI فهمون ایلاستراتور. من سریع میرم بعدی چون تایم زیاد گرفته نشه. این یکی مال ایلاستریشنه، از توی ایمیج ها تو ایلاستریشن این اکسپلور ایلاستریشن رو بزنیم میاد. دسته‌بندیش رو داریم نگاه میکنیم، مثل اون قبلی دیگه دو تا دسته‌بندی نداره، یه راست میاد اینجا نیچر، ایونت، آبجکت، پیپل. اون پیپل رو اولیش مثلا مدیسیشن ایلاستریتور انتخاب کنیم، یه دسته‌بندی زیر مجموعه کنیم بریم نگاه کنیم. خب فیلتراژ که دقیقاً همونه، فرق نمیکنه. بعد ببینید دوستان، مثلا من اینو میخوام باز کنم، این فرمت EPS JPGش اینو مثل همه. حقیقتا ایلاستریشن با وکتور خیلی نزدیک همه و تنها تفاوتش اینه که ما یه سری فایل داریم، یه سری تصاویر داریم که وکتور نیست، یعنی که چی بهتون بگم، شاید ممکنه مثلا وکتور نباشن، ممکنه مثلا با ایلاستریتور یا مثلا کوردراو کشیده نشده باشن، با یه نرم افزار دیگه کلا طراحی شده باشن و ممکنه دو بعدی باشن، سه بعدی باشن، خیلی بازار تفاوت داره. بعد یه تصویرگری اون کار رو انجام داده، البته فکر کنم با هوش مصنوعی هم باید باشه. ماشاءالله الان من فیلتر رو بیارم با هوش مصنوعی. آره هوش مصنوعی با این هم تصویرسازی، این سه بعدی هم تصویرسازیه. نه تصویرسازی منوط به بودن فایل لایه باز نیستن دیگه. مثلا اینجا نگاه کنم، من نگاه کنم تصویره، تصویرسازیه، ممکنه اون فرمت های قبلی رو نداشته، یعنی حتما لایه باز نیستن اینجا کسی که میاد نگاه میکنه. خب اینم گذر میکنیم چون خیلی چیز خاصی نمیخوام بهش بپردازیم. وارد این ور میشیم. این کجاست؟ این گفته فایل PSD. این بالا رو PSD Explorer All PSD کلیک کنیم اینجا. ببینید فایل PSD اصلا چرا ما باید بیایم دانلود کنیم؟ یکی بیاد بهم بگه چرا اصلا فایل PSD میخوام دانلود کنم. اولا اینکه کسی این داره ویدیو رو نگاه میکنه، طراح گرافیکه و کسی که با نرم افزار گرافیک آشنا داره است داره میاد نگاه میکنه این قسمتو. و PSD هم یه فرمت خاص نرم افزار فتوشاپه. خب یعنی شما که فتوشاپ کار میکنه از این استفاده میکنه. حالا چرا باید یه فایل دانلود کنی؟ اونم PSD. خب تصویر هست، تصویرسازی هست، همینا رو میاری خودت تو فتوشاپ درست میکنی. چه کاری؟ ببینید فایل موکاپ های خود فیلیپیک هم به طور معمول فتوشاپه. خب یعنی خیلی از فایل موکاپ های دنیا کلا فتوشاپه، چون فایل لایه باز و فتوشاپ هم بیسش پیکسلیه، برداری نیست، وکتور برداریه. فتوشاپ بیسش پیکسلیه. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما ادیت میکنی رو پیکسل هر چیزی ادیت میکنی. مثلا همین تصویر ادیت میکنن تو فتوشاپ، ولی توی برداری بعد حتما خودت بکشی یه چیزی رو تا ادیت کنی. حالا اینجا میاد چیکار میکنه؟ PSD فایل لایه باز PSD چند تا خصوصیت داره. یکی اینکه مثلا کارت ویزیت میخوای طراحی کنی، از اینجا میگی نمونه مثل اینو دانلود میکنی، استفاده میکنی. خب چرا باید بیام از اینجا اصلا دانلود کنم؟ چه احتیاجی به این است؟ کارتو سرعت میبخشه، دوباره نمیخواد بری بررسی کنی و ببینی و کجا هست و چه جوریه. حالا چه فیلترایی داره؟ یعنی یه چیزی از قبل طراحی شده، فقط ادیتش میکنی و میتونی راحت توی زمان
صفحه جویی کنی، حتی میتونی ایده بگیری، خیلی کمک میکنه. دایسس فری پریمیوم مثل اونجا داره، کلا فری رو سعی کنید کلیک کنید و حالت با هوش مصنوعی داره و بدون هوش مصنوعی. با هوش مصنوعی چی میاره؟ مثلا این یخچال کجاش پیستی؟ اینو من با هوش مصنوعیش به نظر من کلیک نکنید، چون فقط انگار اگه کلیک کردیم بذار بهتون اصلا چه خصوصیاتی داره. تا جایی که من دارم میفهمم اگه با هوش مصنوعی شما PSD دانلود، یعنی PSD هوش مصنوعی دانلود کنید تو فری پیک، کلا بک‌گراند نداره برای این ترانسپرنسی پشتشه، یعنی فرمتش انگار PNGه ولی حالا با PSD گرفتم. من برمی‌دارم، اینم جالب بود. چجوری باشه؟ عمودی باشه، افقی باشه، پانورامیک باشه، فایل تایپ فایلش چی باشه؟ خب قاعدتا باید PSD، یعنی ما اینجا اومدیم می‌فتریم فایل PSD رو نگاه می‌کنیم. خب بریم یه نگاه بندازیم آقا چیا داره. اینجا چند تا خودش ساجست داده، میخوام مثلا چک کنم. مثلا پوستر میزنیم، شما اینجا پوستر دارین، یه سفارش پروژه پوستر میگیریم میارید اینجا. حالا AI که کلا کلیک نمی‌کنه، AI ها رو زیاد رو PSD حساب نکنید. این سمت راستش کلیک کنیم PSD JPG، حالا زیپش رو مثلا دانلود کنید، فکر می‌کنم مجموعاً حجمش کمتر بشه چون فایل فشرده است. بله زیپش 10 مگم تازه کمتر بود، با اینکه فایل PSD هم داخل خودش داره. شما این فایل رو میتونید بیارین بالا، تمام این متن رو ادیت کنید، تمام این تصاویر رو ادیت کنید. انگار فتوشاپ لایه باز دارین دیگه، تعارفی نداریم دیگه. انگار یه فایل فتوشاپ یه طراح دیگر ازش گرفتین و دارین روی اون کاراتون رو انجام میدین. خیلی تو کارتون سرعت میبخشه. فقط هم پوستر نیست. بذارید من یه برگشتی بزنم ببینید. نگاه نمیشه تکس افکت، رو تکس افکت بزنیم ببینیم چجوریه. مثلا این تکس افکت اومده استایل ساخته شده، شما اینجا استایل داخل فتوشاپ خودت ادیت میکنی، خروجی میدی. اصلا نیاز نیست اینقدر زمان بذاری اینا رو همه رو یاد بگیری. چه فایل لایه بازش هست استفاده کن. مثلا نمونه دیگه کار نمیدونم چیه، مثلا کار بزنیم. کار اینا مثلا پوستر واسه ماشین آوردن، چرا سرچ میکنن کار مردم؟ خب شاید میخوام مثلا تصویر اینجوری هم میرسن، شاید. خب حالا بس دیگه، من اینجا فکر کنم زیاد ویژگی نمونده. بریم سراغ آقا موکاپای فری پیک چیه. این موکاپای فری پیک ما اول از کجا رفتیم زدیم رو موکاپ، اکسپلور آن موکاپ. طبق تمام صفحاتش سرچ آورده. اینجا سرچ کنید دقیقاً بر اون کلمات چیزی که میخواین پیدا میکنید. خب گذر میکنید، چند تا پاپیولار هم نوشته مثلا هودی، وبسایت، باکس، اینا مثلا پاپیولار، بقیه زیاد سرچ کردم. این پایینتر نمیشه نگاه اپریان موکاپ، نمیدونم چیه. برنامه کنم دیوایس موکاپ، مثلا گوشی، لپتاپ، کامپیوتر، هر چیزی. بعد اینجا هم که نمیشه فری موکاپ تو ادیت آنلاین که اینا روش کار نداریم. این دسته‌بندی ها خیلی مهمه. ببین مثلا میذاریم دیوایس موکاپ، این نوشته آخ چقدر این جذابه، خیلی جذابه. اصلا شما نمیدونید موکاپ پیدا کردن واقعا این دنیای دردسر و داستان داره. بعد چون اینجا سرچ هم کنی بر اساس اسم و تگ معمولا میاد، شاید خیلی خوب سرچ نکنی پیدا نکنی. پس این دسته‌بندی خیلی کمک میکنه. مثلا نگاه کنید ما بزنیم مکبوک موکاپ، مثلا دیوایس رو بزنیم نوشته فون موکاپ، گوشی‌ها رو میاره. دیجیتال رو بزنیم اپ موکاپ، اینو اومدن جدا کردن. فکر کنید تا چه حد اومدن این دیتا ها رو جدا کردن. بعد مثلا سوشال مدیا رو که بزنیم برای سوشال مدیا میاره. این رو لپتاپ که کلیک میکنیم تمام فایلای لپتاپ میاره. چی اومده؟ مکبوک ها، مکبوک. بعد اینجا رو فری که کلیک کنی فقط اونایی که رایگانه رو میاره و چه قدم زیاده. یعنی شما واقعا نیازتون با موکاپ هم حل میشه. مثلا دقت کرده باشه خیلی ترندی که همچین تصویری استفاده میکنن و شما رایگان دسترسی دارید. خیلی مهمه. روی سمت راست بالاش کلیک کنید PSD و JPG بهتون میده و فرمت هایی هستن که شما میتونید ادیت کنید. چجوری میتونید اینا رو ادیت کنید دیگه دوستان؟ باید خودتون با فایلای کلا با فتوشاپ باید آشنایی داشته باشید، اینا رو بلدید. خیلی ممنونی که تا اینجای ویدیو همراه بودید. دیدید مثلا موکاپ دانلود کردن و پیدا کردن توی فری پیک واقعا کاری نداره.
تهش اینه که مثلا یه دونه فون اینجا گذاشتیم، چیزی دیگه نیاز دارین تایپ میکنید، یا مثلا اینجا نوشته مکبوک دسته‌بندی رو داره. اگر دسته‌بندی بریم کلا راحت تری، سرچ هم کمکتون میکنه هر جا خواستید. همین که تا اینجا ویدیو همراه بودین، سابسکرایب بیاتون نره. توی پلیلیست آموزش جامعه فیلیپیک این ویدیو آپلود میشه، میتونید مابقی پلیلیست هم از توی پیج من نگاه کنید.